توی این ویدیو یاد میگیری که چجوری با چشمای بسته یا حتی اگه توی اونجا حضور نداشته باشی توی جمع واسهشون شعبده بازی کنی، یعنی چشمای تو بسته باشه، بینندت یه کارتی انتخاب کنه و اون کارتشو تو پیدا کنی. چیستش خیلی خفنه این شعبده، خیلی لایکو بزنیم بریم سراغ اجرای این شعبده. کارت ها رو ببینین، کارت ها هیچ ترتیبی نداره. من کارت ها رو به دو دسته تقسیم میکنم. از این به بعد چشمای شعبده باز کلا بسته است، کلا شعبده باز هیچیو نمیبین. از تماشاچی همینجوری که چشماتون بسته است بگین یه دسته کارت انتخاب کنه. مثلا تماشاچی این دسته کارت رو انتخاب میکنه، این دسته کارت رو میتونه تماشاچی بور بزنه، یعنی دیگه اصلا هیچ ترتیبی دیگه نداشته باشه. اوکی، تماشاچی هر چقدر دلش خواست میتونه بور بزنه و شعبده باز چشماش بسته است. وقتی که بر زدن این تماشاچی تموم شد، تماشاچی یه تعداد کارت از روی دستکار، از هر جای دستکار برمی‌داره، یه تعداد کارت هر چقدر که دوست داره، اوکی، از این دستکارت برمی‌داره، یا میتونه بشماره یا میتونه همینجوری برداره. خب همینجوری الان برمی‌داره و میذاره جایی که شعبده باز نبینه. شعبده باز با اینکه چشماش بسته است بازم میذاره جایی که شعبده باز نبینه. اوکی، خب حالا یه دستکارت دیگه میمونه. این دستکارتو تماشاچی قشنگ بر میزنه که اینم هیچ ترتیبی نداشته باشه. اوکی، بعد از اینکه تماشاچی این دسته هم بر زد، یه کارتی میاد ته دسته کارت دیگه، درسته؟ اون ته دست رو حفظ میکنه. ته دست الان شیشه گشنیز هستش. خب تماشاچی اینو حفظ کرد، الان کارت ها رو میذاره روی اون دسته کارت. الان ما تعداد کارتی که تماشاچی برداشته رو نمیدونیم چقدر هست و اصلا نمیدونیم کارتی بیننده الان چندمین کارت از بالاست. اوکی، الان شعبده باز چشماشو باز میکنه و میخواد کارتی بیننده رو پیدا کنه که کارتی بیننده چی هستش. شعبده باز میاد کارت ها رو بر میزنه. شعبده باز به این صورت کارت ها رو بر میزنه که قشنگ دیگه کارت ها قاطی شه، یکی از بالا یکی از پایین میاد، قشنگ دیگه کارت ها قاطی میشه و دیگه بیننده هم حتی نمیدونه کارتش الان روی دسته، پایین دسته، وسط دسته، اصلا هیچ ایده ای دیگه نداره که کارتش کجا قرار گرفت. الان به نظر شما کارتی بیننده کجاست؟ کارت روی نیست، کارت ته دستم نیست، پس کارت بیننده بازم وسطای دسته کارته. از اون دسته اول یادتونه که تماشاچی یه تعداد کارت برداشت گذاشت زیر پاش یا زیر میز یا هر جایی، اون چند تا کارت بود؟ 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. این 12 یه نشونه ای داره به ما میده. بشمارین ببینیم 12مین کارت از بالا چی هستش. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. اینم 12مین کارت و این کارت کارتی نیست جز 6 گشنیز. اجرای این شعبده خیلی خفنی، یکی از خفن ترین اجراهای شعبده سلف ورکینگ هستش که میتونین شما انجام بدین. اجرای سلف ورکینگ همون اجرایی هم که بعد از این که شما میبینین میتونین بیرین انجام بدین، هیچ تمرینی قبلش نداره، فقط باید راز اون شعبده رو بدین. لایک رو بزنین. اگه از این سبک محتوا هم خوشتون میاد، دوست دارین شعبده بیشتری یاد بگیرین، لطفا کانال من سابسکرایب کنین. بزن بریم سراغ آموزش این شعبده خیلی خفن. توی این شعبده شما نیازی نیست که از قبل دست کارتو بشینید، پس یعنی هیچ ترتیبی نداره. تنها رازش اینجاست که شما باید کارتها رو به دو دسته مساوی تقسیم کنید. مثلا کارتها که 52 تا هستش 26 تا کارت جدا میکنین. اگه کارتتون کمه، مثلا 50 تایه، شما 25 تا جدا میکنین. اوکی، خب یا میتونین به این صورت بشمارین جلوش بذارین که خیلی اینجوری زایی است. یه راه دیگه هست، شما قبل این که بیاین واسه تماشاچی انجام بدین اینو 26 تا بشمارین و مرزش رو حفظ کنین. الان مرز اینجا سرباز خشت و سه خشت هستش، یعنی از جای سرباز خشت به بالا 26 تا کارت ما داریم. خب قبلش ما بر بی تاثیر میذاریم، این بر بی تاثیر هستش، یعنی اصلا ترتیب کارت ها به هم نمیخوره. یه بر بی تاثیر خیلی ساده هست که از بالا به سه قسمت تقسیم میکنیم کارتا رو و از همون طرف کارتا رو جمع میکنیم. الان
اگه جای سرباز خشت و سه خشت رو ببینین، کارت ها دقیقاً 26 تا کارت است و وسط کارت ها هستش. کارت ها رو اینجوری به تماشاچی نشون میدین و میگین ببین هیچ ترتیب خاصی نداره ها و سه خشت و سرباز خشت اینجاست. قشنگ اینا رو میبینین. الان که کارت ها رو جمع میکنین به سه خشت رسیدین، با شستتون اون سه خشت رو میگیرین و از اونجا به بعد با این دستتون جمع میکنین. الان به دو دسته تقسیم شد. اینو اگه سریع انجام بدین اصلا تماشاچی نمیفهمه که به دو قسمت مساوی تقسیم کردین. حالا هر کدوم که انتخاب کنه تماشاچی فرقی نمیکنه، از اینجا به بعد هم چشمان شما بسته است. اوکی، هیچی نمیبینین، فرقی نمیکنه دیگه، جفتش 26 تا کارته، هر کدوم که تماشاچی انتخاب کرد برمیداره و اون دسته کارت اولی رو بر میزنه و یه تعداد کارت از روش برمیداره. تعداد کارت هم مهم نیست که چقدر باشه، برمیداره کارتا رو و از اون دسته کارتی که هنوز بر نداشته میگیمش اون دسته کارت رو برداره، دسته کارت رو قشنگ بر بزنه و یه کارت بیا ته دسته کارت. حالا میتونه اصلا آزادانه بر بزنه، یعنی به این شکل هر کارتی که دوست داره بذاره ته دست. مثلا من هشت خشت رو دوست دارم، اینو میذارم ته دست کارت و کارت ها رو میذارم روی اون دسته که از روش برداشته بودم. الان اگه به این صورت که من بر میزنم شما بر بزنین، به صورت اتوماتیک خود این شعبده انجام میشه. به این صورت کارت ها رو میگیرین و با انگشت شست و انگشت میانی، انگشت شست از بالا و انگشت میانی از پایین کارت ها رو میگیریم و دوتا دوتا، یکی از بالا یکی از پایین کارت ها رو میکشیم و به این صورت بر میزنیم. وقتی به این صورت بر زدیم، اون کارت تماشاچی که ته دست بود و کارت تماشاچی بود که انتخاب کرده بود میره همون تعداد کارتی که تماشاچی از اول برداشته بود. خب تماشاچی چند تا کارت برداشته بود؟ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 تماشاچی 8 تا کارت برداشته بود. حالا از روی دسته کارت اگه بشمارین، کارت هشتمی میشه همون کارت تماشاچی، یعنی 8 خشت. این هم کارت هشتمی که 8 خشت هستش. این شعبده خیلی خفنه، هم سلف ورکینگه، یعنی اینکه الان دیدین همین الان میتونین واسه تماشاچیتون انجام بدین. کلن شعبده ای که شعبده باز چشماش بسته باشه و نبینه و کارتو انتخاب کنه خیلی خفنه. اگه از این شعبده ها دوست دارین لطفاً کانال من سابسکرایب کنین، لایک و زنگوله کنارش هم بزنین که به محض اینکه ویدیو جدیدو گذاشتم از اون مطلع بشین و بیاین اون شعبده جدیدو یاد بگیرین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.